سلام، من مهدی محجوب هستم. در این ویدیو در ادامه شرح عناصر بصری گرافیک در مورد فرم صحبت می‌کنم. فرم حالت سه‌بعدی اشکال در گرافیک هستش، فارغ از اینکه این اشکال چه محتوایی دارن و موضوعشون چیه. در ویدیوهای قبلی به ویژه در مبحث فضا در مورد این صحبت کردم که با ایجاد فضای خالی بین سوژه ها میشه القای عمق رو روی صفحه تخت دو بعدی داشت. اما در فرم ما با مفاهیم سه بعدی واقعی تری طرف هستیم. فرم ها میتونن واقعی باشن یا ذهنی. فرم واقعی همون چیزیه که قابل لمسه و در هنرهایی مثل مجسمه سازی به کار میره. در واقع فرم‌های واقعی همون اشکالی هستند که در قالب سه‌بعدی قرار می‌گیرند. مثلا اگر شکل مثلث باشن، میتونن فرم مخروط یا هرم بشن. اگر دایره باشن، میتونن فرم کره بشن. یا اگر شکل مربع باشن، میتونن فرم مکعب رو بسازن. اما فرم‌های ذهنی توهم و تصوری از این فضای سه‌بعدی روی یک محیط دوبعدی طراحی هستند. این چیزیه که ما طراح‌های گرافیک خیلی بیشتر باهاش سر و کار داریم. این فرم‌های طراحی شده ذهنی مثل احجام فیزیکی و واقعی عمق دارند و دارای ابعاد طول و عرض و ارتفاع هستند. فرم‌های ذهنی به شدت قدرت واقع نمایی به کار گرافیکی شما میدن و در واقع چشم بیننده رو فریب میدن. ما مجبور نیستیم در هر کار گرافیکی به زور به دنبال ایجاد حس سه‌بعدی باشیم. اما اگر خواستیم این کار رو بکنیم، باید بدونیم که ابزارهای مشخص و محدودی در اختیارمون قرار داره که فرم رو ایجاد کنیم. در طراحی گرافیک، فرم‌ها با ترفندهای قابل بیان هستند، مثل استفاده از نور و سایه. با کمک ترفندهایی مثل سایه میتونید حتی یک طرح کاملا تخت رو به فرم سه‌بعدی جلوه بدید. شما با سایه میتونید به تصویر صافتون عمق بدید. نشون دادن نماهای مختلف شی و قرار دادنش در پرسپکتیو هم یکی از روش‌های نشون دادن فرم در طراحی گرافیکه. افکت‌های مختلف که با تونالیته‌های رنگی درست میشن هم میتونن القای حس سه‌بعدی بکنن. روی هم افتادن عناصر در کار گرافیکی با القای توهم جلو و عقب بودن یا دوری و نزدیکی ایجاد فرم سه‌بعدی میکنه. استفاده از ابزارهای دیگری مثل کنتراست دو سطح، بافت و رنگ هم میتونه این توهم سه‌بعدی رو تقویتش کنه. چند تا مثال ببینید تا بعد بس رو ادامه بدم. فرم‌ها برای چشم انسان حالت جذاب و تحریک کننده دارن، چون در یک صفحه دوبعدی احساس بعد سوم که بیننده انتظارش رو نداره به وجود میارن و یه جور داینامیک بصری خلق میشه. با این پویایی بصری شما میتونید حالتهایی مثل نرمی، سفتی، انحنا، برآمدگی، استحکام و غیره رو القا کنید. مثل اون چیزی که در ویدئوی عنصر شکل بهتون گفتم، فرم هم دو نوع هندسی و ارگانیک داره. فرم‌های هندسی حس و حالت دستساز و مصنوعی دارن و نوعی حالت استحکام و جمود رو نشون میدن و تحت کنترل به نظر میرسن. اینا میتونن ساده و پیچیده باشن. فرم‌های ارگانیک مثل شکل‌های ارگانیک حس طبیعی و بکر بودن و نرمی رو دارن، همراه با خمتاهای اغلب تصادفی غیرقابل پیش‌بینی. فرم‌های ارگانیک هم ممکنه ساده یا پیچیده باشن. فرم‌هایی هم هستند که از ترکیب فرم‌های ارگانیک و هندسی درست میشن. عناصری مثل متن هم میتونن فرم پیدا کنن و از حالت سطح به سه‌بعدی و حجمی برسن و عمق داشته باشن. خب، به پایان این ویدیو رسیدیم. اگر مطالب رو پسندیدید، لطفاً ویدیو رو لایک و کانال رو سابسکرایب کنید. خدا نگهدار.